طرز تجارت کردن نتفلیکس را شاید با جستجوی زیاد هم پیدا نتوانید. زمانی که نتفلیکس شروع به فعالیت کرد، نزد رقیبش بلاکباستر نزدیک به 60,000 کارمند و اضافه تر از 9,000 نمایندگی وجود داشت که درآمد خالص آنها سالانه 6 میلیارد دلار بدون هیچ کاری بود. طرف دیگر نتفلیکس حتی پول خرید یک مبل جدید را به دفتر خود نداشت. از این شرایط تنگ آمده، نتفلیکس باید شرکت خود را به بلاکباستر می‌فروخت که مدیر عامل بلاکباستر به قهقه بالای اعضای نتفلیکس خندیدند. لیکن تاریخ شاهد است بلاکباستر که در مقابلش مثل کوه ایستاد بود، روز رسید که به زانوهای خود افتاد. فقط بعد از گذشت چند سال نتفلیکس نام و نشان بلاکباستر را از بین برد و امروز ارزش کمپانی نتفلیکس اضافه تر از 280 میلیارد دلار است. لیکن همه اینها چگونه اتفاق افتاد؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دوستان، این گپ سالهای 1997 است که اینترنت شتابان به پیش می رفت. جیف بیزوس از طریق آمازون در اینترنت کتاب می فروخت و خیلی پیشرفت کرده بود. مارک راندالف نیز می خواست یک تجارت اینترنتی را اندازی کند، اما نمی دانست چی. تا چندین ماه مارک به هر طرف که می رفت با خود یک کتابچه حمل می کرد و در آن ایده های جدید تجاری خود را می نوشت و بعدا آنها را با دوست خود رید هستینگز شریک می ساخت. از فروش غذای حیوانات گرفته در اینترنت تا فروش چوب بیسبال، هر نوع ایده تجاری داشت. لیکن رید هستینگز یکی از این ایده ها را هم نپسندید. هستینگز در جستجوی تجارتی بود که فقط یک بار برایش مشتری پیدا کرد و بعدا از همان مشتری ها سود به دست آورد. تا چندین ماه هر دوی اینها بالای ایده های مختلف کار می‌کردند تا بالاخره یک ایده را انتخاب کردند که کاست ویدیویی بود. در آن زمان تنها منبع سرگرمی همین کاست های ویدیویی بودند. مردم در آخر هفته ها به نزدیکترین شعبه بلاکباستر می رفتند. بعد از ساعتها جستجو فیلم مورد علاقه خود را انتخاب می کردند و به کرایه می گرفتند و اگر کاست ویدیویی را به وقتش تحویل نمی دادند باید جریمه پرداخت می کردند. زمانی که این ایده به ذهن آنها رسید، رید هستینگز $40 به خاطر تحویل ندادن ویدیو کاست به وقت آن جریمه شده بود که باید به بلاکباستر می پرداخت. رید برخلاف این قانون بود و در فکرش همین خطور می کرد که به کرایه دادن فیلم در اینترنت خیلی مفید خواهد بود. اما مشکل این بود که هر کاست ویدیویی خیلی سنگین بود و ارسال آن از طریق پست خیلی قیمت تمام می شد و اگر در زمان پست کدام کاست شکسته شود، خساری آن هم خیلی گران بود که این یک مسئله خیلی بزرگ محسوب می شد. در این حالت مارک و رید تجارت اینترنتی خود را قبل از شروع شدن در شکست می دید. چند هفته بعد از طریق یک مجله آنها درباره DVD آگاهی یافتند. اینها از کاست های ویدیویی کرده خیلی سبک بودند و پست آنها هم خیلی ارزان تمام می شد. در فکر رید هستینگز این خطور کرد که اگر بجای کاست های ویدیویی کاست های DVD را در اینترنت به کرایه دهند خیلی ارزان و مفید می باشد که از همین جا ایده نتفلیکس به وجود آمد. طرح تجاری اینها خیلی ساده بود. آنها در وبسایت خود تمام فیلم ها را نمایش می دهند و زمانی که سفارش دریافت کنند در ظرف 2 روز فیلم را به مشتری تحویل می دهند. در همین پست یک ورق دیگر وجود داشت که توسط آن مشتری به صورت رایگان فیلم را دوباره ارسال کرده می توانست. این ایده خیلی ساده به نظر می رسید، اما برای شروع آن به خیلی پول ضرورت داشتند که این همه پول را نه مارک و نه هم رید داشت. به هر قسمی که توانستند آنها یک دفتر معمولی ساختند که در آن چوکی و میزهای دست دوم و خیلی ساده را آوردند. کارمندان را به معاش خیلی کم استخدام کردند و برایشان وعده دادند که اگر تجارت رشد کرد در شرکت برای آنها سهم داده می شود. این تیم خرد نتفلیکس در چند ماه اول یک وبسایت ساختند و شروع به خرید DVD ها کردند. بعد از تلاش زیاد آنها آماده بودند تا نتفلیکس را به صورت رسمی راه اندازی کنند. آنها قبل از راه اندازی با رسانه‌های زیاد صحبت کردند تا زمان راه اندازی مورد پوشش قرار بگیرند. تاریخ 29 آگوست سال 1997 درست راست ساعت 9 صبح آنها وبسایت را عمومی کردند. در پهلوی آن یک زنگ میزی را نصب کردند که با ثبت هر سفارش به صدا می آمد. اولین بار مایک سفارش خود را ثبت کرد و زنگ به صدا درآمد. 1 دقیقه بعد زنگ دوباره به صدا درآمد و این بار مشتری واقعی بود. کارمندان نتفلیکس در وبسایت های مختلف رفته و در بخش نظریاتشان از نتفلیکس و انقلاب دیجیتالیش می نوشتند که مورد توجه افراد دیگر نیز قرار گرفت. به مدت 15 دقیقه اول این زنگ هیچ خاموش نمی شد و سفارشات ثبت شده می رفت، اما بعد از آن وبسایت خراب شد. در آن زمان سرورها در داخل دفتر قرار داشتند. مثل امروز نه کمپانی های بزرگ هاستینگ تان را به عهده می گیرند. وبسایت نتفلیکس اینقدر بازدید را نمی توانست تحمل کند چون سرورهایشان کم بود و ضرورت به سرورهای جدید داشتند.
در همان وقت از یک فروشگاه محلی 8 سرور دیگر آوردند و وبسایت یک بار دیگر زنده شد. در روز اول نتفلیکس 137 سفارش دریافت کرد که از توقع آنها خیلی بیشتر بود، چون وبسایت تا چندین ساعت به خاطر ترافیک زیاد خاموش بود، وگرنه از این کرده هم سفارش زیاد می گرفتند و اینها باید مشکل وبسایت خود را حل می کردند. ماه اول برای نتفلیکس خیلی خوب گذشت، اما قسمی که مارک و هیستینگز فکر کرده بودند او قسم نبود. در ماه اول فروشات آنها $94,000 بود که فقط $1,000 آن از کرایه گرفتن دیویدی ها بود که از انتظار آنها خیلی پایین بود. زیادتر مردم دیویدی ها را به جای کرایه خریداری می کردند. آنها برای مشتریان هر دو گزینه را داده بودند، $25 خرید و یا هم $4 کرایه دیویدی ها بود. مارک و رید می خواستند که گزینه کرایه گرفتن دیویدی آنها زیاد فروش داشته باشد، چون می خواستند یک دیویدی بار بار تا زمانی که خراب نشود سود تولید کند. فروش دیویدی های آنها به خاطر این بود که در بازار هیچ کسی دیگر وجود نداشت، تا اینکه چند روز بعد از طرف جیف بیزوس رئیس آمازون برایشان زنگ آمد. جیف بیزوس که بازار کتاب های آنلاین را در اختیار داشت، می‌خواست که بازار دیویدی ها را هم با خریدن نتفلیکس که یک تجارت در حال رونق بود در اختیار بگیرد. و همچنان مارک و رید نیز می‌خواستند که مردم دیویدی هایشان را به جای خرید به کرایه بگیرند. آنها فقط بخش فروش دیویدی ها را با آمازون فروختند و اگر کسی دیویدی های کرایه می‌خواست از طریق آمازون به نتفلیکس هدایت می‌شدند. یک طرف اینها در ضرر کوتاه مدت و سود دراز مدت قرار گرفتند، چون بخشی که برایشان در حال حاضر سود خلق می‌کرد آن را به آمازون فروختند. اگر آنها این بخش را به آمازون نمی‌فروختند، آمازون خودش می‌ساخت و مستقیما با نتفلیکس در رقابت می‌شد. حال مارک و رید تمام تمرکز خود را به کرایه دادن دیویدی ها قرار دادند. اعلان‌های تجارتی را شروع کردند، اما خیلی بد شکست خورد. نتفلیکس با کمپانی‌های بزرگ دیویدی مثل سونی و توشیبا یک تفاهم‌نامه امضا کردند که در بین دیویدی های خود یک کوپون نتفلیکس را قرار دادند و کارکرد آن قسمی بود که با خرید دیویدی های آنها توسط این کوپون شما می توانید 10 عدد دیویدی نتفلیکس را به تخفیف کرایه بگیرید. این اعلان به خاطر این شکست خورد چون کوپون در داخل دیویدی قرار نداشت، در بیرون آن بود. هر کسی می توانست بدون خرید آن را به راحتی بگیرد و دیویدی های نتفلیکس را به کرایه بگیرد. در شروع این طرح نتفلیکس مجبور بود خیلی از دیویدی ها را به صورت رایگان در دسترس قرار دهد. از همین قدر مشتریان جدید فقط 5% آنها مشتریان دائمی نتفلیکس شدند که این خیلی ضررده بود. طرف دیگر بعد از معامله با آمازون آنها مشتریان زیادی برای خرید دیویدی با آمازون ارسال می‌کردند، اما برعکس آمازون برای کرایه گرفتن دیویدی ها برایشان آنقدر مشتری ارسال نمی‌کرد. در همین سالها بود که در سیاست امریکا یک واقعه رخ داد که نتفلیکس می‌توانست تمام پول خود را برداشت کند. لیکن اینجا هم چیزی صورت گرفت که نتفلیکس انتظارش را نداشت. رئیس جمهور امریکا در آن زمان بیل کلینتون با یک کارآموز کاخ سفید در دام عاشقی قرار گرفت و از این عاشقی همگی آگاه شدند. این داستان به دادگاه راجع شد و دادگاه بعد از ثبوت قضیه رئیس جمهور را برکنار کرد. در آن زمان تمام مردم امریکا در جستجوی ویدیوی این محاکمه دادگاه بودند. نتفلیکس از همین فرصت استفاده کرده ویدیو را در وبسایت خود قرار داد. تیر دقیقاً به هدف خورد. لیکن مسئله این بود که کمپانی که این محاکمه دادگاه را روی دیویدی ثبت میکرد او یک کمپانی تهیه فیلم بزرگسالان بود و اشتباهاً به جای ارسال ویدیوی محاکمه دادگاه فیلم بزرگسال برای نتفلیکس ارسال کردند و از طالع خوب اینها نتفلیکس هم بدون بررسی تمام این دیویدی ها را برای مشتریان خود ارسال کردند. اما زمانی که این مسئله باز شد نتفلیکس از همه مشتریان خود معذرت خواهی کرد، اما ضرر وارده خیلی به نتفلیکس بد تمام شد. تا حال به کرایه دادن دیویدی ها برای نتفلیکس سودآور نبود و هر تبلیغی را هم که برای انداخته بودند ضرر کردند. در این زمان بود که در ذهن مایک یک ایده خطور کرد، ایده‌ای که شاید همه چیز را تغییر می‌داد. تا اینجا نتفلیکس مثل بلاکباستر کار می‌کرد. فرقش فقط این بود که نتفلیکس روی اینترنت دیویدی کرایه می‌داد و بلاکباستر در فروشگاه‌های فیزیکی. ایده مارک قسمی بود که چرا ما سیستم اشتراک ماهانه را فعال نکنیم تا مشتریان در بدل پرداخت یک مقدار معین 4 دیویدی را می توانند همزمان هر بار کرایه بگیرند. قسمی بود که به مشتریان 4 دیویدی را کرایه می دادند و هر وقتی که مشتری می خواست می توانست آن 4 دانه را با 4 دانه دیگر تبدیل کند که این کار جلب جریمه دیر آوردن دیویدی ها را می گرفت. خوشبختانه این ایده جواب داد
روز اول تبلیغ کسانی که آن را دیده بودند 90% آنها اشتراک را خریداری کردند. این همان مشتریانی بودند که مارک و رید اینقدر برای آوردنشان تلاش کردند. توسط این اشتراک سود نتفلیکس خیلی زود رشد کرد و هر مشتری ماهانه مقدار معین را پرداخت میکرد. طرف دیگر بزرگترین رقیب نتفلیکس بلاکباستر که اضافه تر از 9000 فروشگاه فیزیکی داشت که سالانه حدود 800 میلیون دلار را صرف از بابت تأخیر در آوردن دیویدی سود می بردند، در حالی که سود مجموعی نتفلیکس در آن زمان 5 میلیون دلار بود که این یک تفاوت خیلی بزرگ محسوب می شود. گفته می شود دلیل اصلی موفقیت نتفلیکس رقیب سرسختش بلاکباستر بود، چون اگر بلاکباستر می خواست در یک چشم زدن نتفلیکس را شکست دهد، اما تنبلی آنها باعث شد نتفلیکس پیشی بگیرد. بلاکباستر هیچ علاقمندی به تجارت اینترنتی نداشت، چون فروشگاه‌های فیزیکی آنها برایشان سودده بود. آنها می‌گفتند ما ضرورت به تجارت اینترنتی نداریم. مالکان نتفلیکس در این اندیشه بودند که تجارت ما تا زمان رونق دارد تا وقتی که بلاکباستر نیز همین قسم ارسال توسط پست را شروع کند. لذا بهتر خواهد بود از این حالا همه چیز را باید به بلاکباستر بفروشیم که هم یک مبلغ خوب را دریافت خواهیم کرد و هم در همین تجارت کار خواهیم کرد و حقوق ماهانه خواهیم گرفت. آنها با رئیس بلاکباستر وقت ملاقات گرفتند. در اول رئیس فقط به پیشنهاد آنها گوش گرفت و بعد از آنها پرسید که چقدر می‌خواهند. مارک بدون فکر کردن گفت 50 میلیون دلار. همین باعث شد رئیس بلاکباستر خیلی خنده کند. بعد از آن مارک و رید متوجه شدند که بلاکباستر علاقمندی برای خرید تجارت آنها ندارد و دست خالی دوباره برگشتند. با مرور زمان اشتراک ماهانه نتفلیکس رو به افزایش بود، اما بلاکباستر تا هنوز هم بالای ضد خود ایستاده بود که تجارت اینترنتی نمیخواهد. لیکن در سال 2004 متوجه شدند که مشتریانشان آهسته آهسته به سمت خرید اشتراک نتفلیکس میروند که ارسال پست دارد. در همین سال بلاکباستر در فکر راه اندازی تجارت خود از طریق پست و اینترنت شد، اما حال خیلی دیر شده بود. نتفلیکس در مدت 7 سال تمام مشتریان خود را مورد مطالعه قرار داده بود و از الگوریتم‌های خاص استفاده میکرد که برای مشتریان فقط فیلم‌های را نمایش دهد که آنها علاقمند هستند. و معلوم دار است که بلاکباستر همه چیزها را در یک مدت کم نمیتوانست یک بار انجام دهد. در سال 2007 زمانی که بلاکباستر تبلیغ دیویدی در پست را راه‌اندازی کرد، در آن زمان نتفلیکس در جستجوی ساخت سرویس ویدیویی درخواستی بود، مثل دیدن فیلم روی اینترنت. یعنی دیگر جنجال دیویدی ها هم نباشد، مستقیم بیا در اینترنت فیلم ببین و خلاص. در جهان اولین بار بود که این قسم پخش فیلم از طریق اینترنت صورت می گرفت. سرویس ارسال پست محدود به امریکا بود، اما حال می توانست از تمام دنیا مشتری داشته باشد. طرف دیگر بلاکباستر نفسهای آخر خود را می کشید و تصمیم‌های گرفت که با آن خیلی دیر شده بود، مثل از بین بردن جریمه و یا هم معاف هزینه برگشتی. یعنی زمانی که مشتریان فیلم را تحویل میدادند، از آنها دوباره پول برگشتی گرفته میشد. یعنی تا سالهای سال بلاکباستر از مردم پول میکشید. طرف دیگر نتفلیکس در فکر بهتر کردن تجربه مشتریان خود بود. رفته رفته مردم زیاد به نتفلیکس آمدند و بالاخره در سال 2010 بلاکباستر ورشکست شد. همین که خود را با تکنولوژی هماهنگ نساختند، امپراتوری میلیارد دلاری آنها را ورشکست ساخت. کاری که بلاکباستر کرد او یک بخش از روانشناسی انسان است. زمانی که یک تجارت ما رو به پیشرفت است، ما نمیخواهیم در آن تغییر بیاوریم، فقط میخواهیم همین قسم پیش برود که در این زمان از همین خالیگاه استفاده کرده کسی دیگر آمده و از ما پیشی میگیرد. همین کار با نوکیا موبایل و عکاسی کودک صورت گرفت. آنها نخواستند خود را با زمانه هماهنگ بسازند، به همین خاطر ورشکست شدند. در حال حاضر نتفلیکس اضافه تر از 13000 کارمند در سراسر دنیا دارد. ارزش بازار نتفلیکس امروز بیش از 300 میلیارد دلار است و سالانه اضافه تر از 30 میلیارد دلار فروشات دارد. یعنی به قیمتی که بلاکباستر نتفلیکس را نخرید، از آن قیمت کرده 380 برابر سود نتفلیکس سال قبل به دست آورده است. این است آخرین فروشگاه بلاکباستر در اورگان که از تمام 9000 فروشگاه فقط همین یکی باقی مانده است. مردم اینجا برای کرایه گرفتن دیویدی نه، بلکه برای عکس‌های یادگاری می‌آیند تا خاطرات گذشته خود را تازه کنند. امیدوار هستیم این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. مثل همیشه ویدیو را لایک نموده و با دوستان خود شریک سازید.